طلا تا 4300 جهش کرد، نفت سقوط کرد، شاخص‌ها رو عالی میزنن. سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز دوشنبه 15 جون 2026 میخوایم با هم دیگه طلا، نقره، نفت، شاخص دلار، بازده 10 ساله آمریکا، شاخص‌های سهام آمریکا VIX رو خیلی دقیق بررسی بکنیم. امروز روز اول بازگشایی بازاره، ولی یه تغییر خیلی مهم داشتیم. خبر توافق اولیه آمریکا و ایران که باعث شده نفت شدیداً پایین بیاد، دلار تضعیف بشه، ریسک پذیری تو بازار بهتر میشه و طلا و نقره هم برخلاف چیزی که خیلی ها انتظار دارن رشد قوی از خودش نشون داده. اما سوال اصلی امروز اینه: آیا این حرکت شروع یه روند جدیده یا فقط واکنش اولیه به خبر صلح و کاهش تنش ژئوپلیتیک؟ خب مثل همیشه بریم اول یه مروری بکنیم به در واقع تحلیلی که آخرین بار برای جمعه داشتیم، چون شنبه یک شنبه بازار طلا، نفت و فارکس و سهام بسته است. بنابراین ببینیم که تحلیل قبلیمون چطور عمل کرده بود. گفتیم طلا بعد از این سقوطی که داشته حالا میتونه بیاد به سمت بالا و راجع به این صحبت کردیم که اگر 4130 رو بتونه بگیره یا بتونه بالای 4200 تثبیت بده، میتونیم منتظر باشیم که یه صعودی رو ازش ببینیم. 4268 برامون مهم بود، گفتیم اگر اینو بتونه پس بگیره تارگت 4300 دلار رو خواهد داشت. یعنی سناریوی صعودی کوتاه مدتمون درست از آب در اومده بود. و راجع به نقره چیزی که گفته بودیم این بود که اگر بالای 66.5 تا 67 بمونه میتونه 70 دلار رو تست بکنه و دقیقاً همین اتفاق افتاده. برای نفت راجع به WTI گفتیم که زیر 90 دلار ضعیفه، اگر نتونه 90 دلار رو پس بگیره باید به سمت پایین دوباره حرکت بکنه. اعداد و ارقامش رو حتی راجبش صحبت کردیم. نفت برنت هم همینطور راجبش صحبت کردیم که اگر موفق نشه بره بالای 94 دلار 93 دلار باید نزول بیشتر رو ببینه. راجع به VIX هم گفته بودیم اگر که موفق بشه بیاد زیر 20 باعث رشد شاخص‌های سهام میشه که همین اتفاق هم افتاد. حالا تا اینجا میتونیم بگیم تحلیل قبلیمون خوب عمل کرده، اما باید بریم ببینیم که امروز بازار چطوریه. اگه میخوایم یه تصویر کلی از بازار داشته باشیم، یه تصویر کلان داشته باشیم از بازار، 3 تا پیام خیلی خیلی مهم رو ما امروز داریم. یک، ریسک ژئوپلیتیکیمون پایین اومده. چرا؟ چون یه خبر تفاهم بین ایران و آمریکا، بازگشایی احتمالی تنگه هرمز باعث میشه که نفت شدیداً قیمتش بیاد پایین. وقتی نفت پایین میاد، نگرانی‌های تورمی از سمت انرژی هم کمتر میشه. دومین پیام دلار ضعیفه. DXY که رسیده به محدوده، اگر نگاه کنیم رسیده به محدوده 99.5 که این بر ما خیلی مهم بود اگه یادتون باشه و گفتیم اگر که بیاد زیر 99.5 خصوصا برای طلا و نقره شرایط مثبتی ایجاد میکنه. و بعدی بازدهی 10 ساله بود که راجبش صحبت کردیم که اگر بتونه در واقع پایین بیاد و زیر 4.45 بیاد، این میتونه به نفع سهام باشه، به نفع طلا باشه، به دلیل اینکه اون وقت دیگه افراد میتونن ریسک پذیرتر باشن. پس امروز میدونیم که طلا، نقره، سهام مثبت‌تر از هفته قبلن، اما برای نفت وضعیت منفیه چون اون تنش‌های ژئوپلیتیکی داره تخلیه میشه. اما هنوز ما جلسه FOMC رو این هفته داریم که 16 و 17 جون هست و اگر فدرال رزرو همچنان یه لحن هاکیش داشته باشه، یعنی سختگیری بیشتری بخواد بکنه، دوباره ممکنه که این داده هایی که داشتیم تغییر بکنه. خب بریم حالا ببینیم امروز وضعیت طلا چه خواهد بود. اوکی، طلا بالای 4300 دلاره، اما باید بتونه بالای 4366 تثبیت بده. در حال حاضر رو ناحیه مقاومتیه و این سطح برای ما الان خیلی سطح مهمی میتونه باشه. من اگر اینو از قبل پاکش کنم و بریم دیگه سطح جدیدی که داریم رو رسم بکنیم. اوکی،
الان سطح مهمی هستیم. اگر بتونه بالاش تثبیت بده، تارگت بعدی واسه ما 4406 و بعد 4456 و 4500 خواهد بود. اما مسئله اینجاست که باید حتما این ناحیه 4366 شکسته بشه، بالاش تثبیت بده. اگر خیر، یه گپی رو این پایین داریم، میدونیم که ممکنه که برگرده این گپ رو پر بکنه تا 4220. این گپ وجود داره. هنوز هم نمیبینیم که حجم ها خیلی بالا رفته باشه. طبیعی هم هست، بازار تازه باز شده. تا زمانی که بالای 4200 میتونیم هنوز بگیم که ساختار کوتاه مدت میتونه صعودی باشه و یه مقدار وضعیت سلامت رو داره. اما اگر که بیاد زیر 4165 یه خورده نگرانیامون بیشتر میشه، هرچند که حمایت 4087 رو داریم، ولی زیر 4200 و زیر 4165 برای ما میشه ضعف در بازار طلا. خب در حال حاضر هم RSIش بالای 60. این یعنی که الان قدرت دست خریدارها هست. پس فعلا میتونیم بگیم که اگر موفق بشه با مومنتوم قوی اینجا رو رد کنه، نتیجه بهتر هست. بریم سراغ نقره به طلا، ببینیم که الان وضعیت، ببخشید، بریم سراغ اول خود نقره، ببینیم وضعیت نقره چطوره. خب انگار نقره وضعیت بهتری به نسبت طلا داره تجربه میکنه. چرا؟ به دلیل اینکه تونسته مقاومت 69 دلار رو رد بکنه و بالاش داره تثبیت میده و در نهایت حتی تا 70، الان داره بالای 70 دلار هم معامله میشه. همچنان برای نقره این 70 دلار برای ما خیلی مهمه که بتونه حفظش بکنه. یه گپی رو توی 68 دلار داره، ممکنه بیاد این گپ رو پر بکنه بعد حرکت بکنه. این چیز کاملا طبیعیه، میبینیم به خط روندش هم رسیده. ممکنه یه پول بک بزنه بعد دوباره حرکت بکنه به سمت بالا. اگر بالا تثبیت بده 71.4، 73.32 و 75.84 رو میتونیم براش داشته باشیم. اگر بیاد زیر 65.9، زیر 66 بیاد، انتظار داریم تا 63.77 و بعد 62.21 و حتی تا 60 دلار هم پایین بیاد. پس فعلا تا بالای 70 دلاره سناریو صعودی برای ما قوی تره و میتونیم انتظار صعود فعلا ازش داشته باشیم. اما بریم ببینیم که وضعیت کدوم به نسبت بهتره. خب وضعیت طلا به نقره رو که نگاه میکنیم، از روی ناحیه حمایتی یک گارد صعودی رو گرفته. یعنی چی؟ یعنی وضعیت نقره داره بهتر از طلا میشه. این یعنی که ریسک پذیری داره به بازار فلزات برمیگرده. خب بریم سراغ نفت. اوکی. نفت نه تنها 85 دلار رو نتونست پس بگیره، بلکه با یه گپ اساسی هم باز شده. 82 دلار الان گپی که باز شده تقریبا 7 دلار گپ رو برای ما ایجاد کرده. بریم ببینیم از گذشته چی داریم اینجا. یه ناحیه حمایتی رو اینجا داریم که قبلا هم راجبش صحبت کرده بودیم. گفته بودیم اگر که نتونه سطح رو نگه داره تا این پایین، ما انتظار داریم که حرکت بکنه. خب و اما اگر این سطح رو هم از دست بده چی؟ ما یه دونه شادوی رو داریم بچه ها اینجا. اگر بخوام سطحش رو دوباره بکشم، خیلی سطح ها تو هم میشه. حالا من رسمش میکنم که دیگه داشته باشیمش، از این به بعد نخواهیم دوباره بیایم عقب. موضوع شادوی بلندیه که اینجا داریم و حجم نسبتا زیادی داشته و این شادوه حتی 50% هم پر نشده. قبلا راجبش صحبت کرده بودیم دیگه. این شادوها بالاخره میاد پر میشه. همونطور که میبینید این ناحیه‌ای که اینجا داشتیم شادو رو اومده پر کرده الان و شادوی بعدی ما تا 75.61 هست. خب چه اتفاقی میتونه بیفته؟ در حال حاضر
تا زمانی که موفق نشه بره بالای $80 خبری از پر کردن گپ تا 82,500 نیست. اگر بتونه بالای 85 برگرده خب دوباره صعود رو شروع میکنه، ولی در حال حاضر چیزی که داریم میبینیم احتمال داره که این مقدار رنج بزنه، نهایتا تا 81 بیاد و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه. به نظر میاد که نهایتا یه ریکاوری، یه برگشت کوتاهی رو خواهیم دید، ولی فعلا اونقدری قوی نیست، ماندگار هم نیست این پایین اومدنه، چون این صرفا یک تفاهم 60 روزه است و ممکنه که هر اتفاقی بعدش دوباره بیفته. حتی توی این 60 روز هم ممکنه هر اتفاقی بیفته. بنابراین اگر صرفا تکنیکالی بخوایم بهش نگاه بکنیم، برای ما الان مسئله اینجاست که بتونه این $79 رو حفظ کنه، بتونه خودش رو بیاره بالای $80. اگر موفق شد بالای $80 ببنده، ممکنه بیاد گپ $82 رو هم کامل پر بکنه و بعد دوباره برگرده به سمت پایین و تا $75 رو ازش انتظار داشته باشید. برای برگشت قوی باید بالای $85 که اینجا داریم، 85.68 در واقع، بتونه تثبیت بده، بشکنه اینو تا بتونه به $89، 91.5 و بعد 93.7 برسه. اما بریم سراغ RSIش هم اگه نگاه کنید داره میره توی اشباع فروش البته، و این یعنی این که ممکنه یه برگشت کوتاهی رو به بالا رو شروع بکنه دیگه. نفت برنت رو هم ببینیم. خب نفت برنت هم نزدیک شده به ناحیه حمایتی که داشته. این گپه رو این هم باید پرش بکنه تا $80. حتی ممکنه که خودش رو تا $78 هم برسونه. چی رو داریم الان اینجا میبینیم؟ یه گپی رو ما اینجا داریم تو ناحیه اشباع فروش هم رفته، ممکنه بیاد مثلا تا $85 این گپ رو پر بکنه، دوباره به سمت پایین حرکت بکنه. در نهایت چیزی که برای ما خیلی مهمه، اگر موفق بشه $88 $89 رو به سمت بالا پس بگیره، ما میتونیم بگیم که صعود قوی برگشته بهش. در غیر این صورت همچنان احتمال نزول وجود داره. اما بریم سراغ DXY. خب DXY رسیده به ناحیه تصفیه‌ای که قبلا راجبش صحبت کرده بودیم، 99.5. الان 99.52 هست و همچنان شرایطی رو داره که بخواد پایین تر بیاد، هرچند که ما یه واگرای مخفی رو داریم براش میبینیم الان و با یه گپی هم باز شده. 99.5 برامون هنوز خیلی مهمه و این میتونه برای بازار مثبت باشه. تا کجا ممکنه پایین بیاد؟ با توجه به اینکه ما همچنان جلسه FOMC رو داریم و همچنان ممکنه که این برگشت اتفاق بیفته، تا زمانی که زیر 99.5 نیومده تاییدیه های قطعی نداریم. اگر بیاد تا حوالی 99.24 اوضاع خیلی برامون خوب میشه و طلا شانس بیشتری خواهد داشت برای اینکه بالای 4400 بتونه حرکت بکنه. خب اما اگر دوباره برگرده بالا و بخواد بره سمت 100 و بالای 100.355 بخواد بره، اوضاع اصلا برای بازار خوب نخواهد بود. فعلا شرایطی که داریم میبینیم به نفع بازار سهام، طلا و نقره و نفت، به نفع طلا و نقره و سهام هست و الان برامون همچنان مهمه بتونه تثبیت بده زیر 99.5. از دید من احتمال داره که یه دور این گپ رو تا 99.727 پر بکنه، بعد حرکت کنه به سمت پایین. یادمون باشه ما باز فردا پس فردا داستان‌های FOMC رو داریم، هر روز بالاخره یه داستانی برای ما ایجاد میکنن که نشه خیلی راحت تو بازار کار کرد. خب بازده 10 ساله، این که اصلا خیلی به وضوح بازده 10 ساله اومده زیر 4.45 که انتظارش رو داشتیم، این نشونه خوبیه. چیزی که خیلی خوشایندمون نیست نواحی حمایتیه که این پایین داریم. یه دونه اینجا رو داریم. چرا میگم خیلی خوشایندمون نیست؟ چون هنوز به این ناحیه حمایتی نرسیده و از طرفی هم واگرایی رو داره تقریبا برای ما نشون میده، ایجاد میکنه. این یعنی اینکه احتمال یه برگشت بالا رو داره. اگر بازدهی اوراق باز دوباره برگرده بالای 4.5،
باز هم همون آش و همون کاسه است، یعنی باز دوباره نقدینگی میاد میره سمت اوراق نه سمت بازار. ولی اگر که یه پول بک باشه صرفا، یعنی مثلا خودشو برسونه تا 4.457 یا نهایتا 4.479 و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه، اوضاع برای سهام و طلا و نقره خیلی خیلی خوب میشه. فعلا سطحی که حالا برامون خیلی مهمه، الان خیلی مهم شده، 4.400 هست که دیگه با خیال راحت 4.409 تا 4.379 این ناحیه برامون میتونه خیلی مهم باشه. اگر همین پایین بمونه اوضاع باز بهتر خواهد بود. بریم سراغ S&P 500. خب یه برگشت خوبی رو داشت از ناحیه حمایتی و الان برای ما این ناحیه 7438 تا 7482 مهمه. اگر بتونه این رو ردش بکنه اون وقت انتظار داریم که 4587 رو هم ببینه. فعلا تا زیر این ناحیه مقاومتی قرار گرفته نمیتونیم ازش خیلی انتظار صعود و نتایج اساسی داشته باشیم و اگر هم بخواد بیاد پایین همچنان گپ 7215 رو داریم، اما برای اینکه به سمت پایین حرکت بکنه اول باید 7237 رو بشکنه. فعلا یه حمایت قوی اونجا براش به حساب میاد. اما بریم سراغ نزدک. خب نزدک با یه گپ خیلی خوبی باز شده رو ناحیه مقاومتی 3200 رو اگر بتونه به سمت بالا بشکنه، از دید من حتی ممکنه که بیاد و سقف تاریخی جدیدی رو ثبت بکنه، ولی فعلا زیر 3200 قرار گرفته و برای من صرفا مهمه که بدونم این آیا موفق میشه که بالا تثبیت بده یا نه. در حال حاضر فکر میکنم یه پول بکی رو ممکنه که تجربه کنه تا 29656 بعد به سمت بالا حرکت کنه که 30504 هست. در حال حاضر 3200 برامون مهمه و بعد تارگت بعدی 3504، تارگت بعدی 3700 خواهد بود. فعلا چیزی که داریم تجربه میکنیم به احتمال بسیار زیادی پول بک و بعد حرکت صعودیه. حالا بریم سراغ USC. خب داو جونز خیلی خوب عمل کرده حقیقتا و یه جورایی الان میتونیم بگیم که حالا واگرای مخفی که داره این دوتا قله، ولی زیر سقف تاریخیش هست در حال حاضر و این برامون مسئله است که آیا موفق میشه سقف تاریخی رو رد کنه یا نه. از نظر من احتمالاً ما باید منتظر یک پول بک باشیم تا 51205 یا حتی 50946 و بعد حرکت به سمت بالا. اما اگر بخواد به سمت بالا حرکت بکنه، فیبوناچی بهمون چی میگه؟ اگر به سمت بالا قرار باشه حرکت بکنه ما 52000 و 52310 رو خواهیم داشت که تارگت های بعدیش باشن. احتمالش هم هست این اتفاق بیفته، چون چیزی که داره نشون میده این هست که تارگت های QMی که داشته رو زده، یه های داشته، لو داشته، هایر های داشته، لویر لو داشته و بعد حالا باید این حرکت رو انجام بده به سمت بالا، احتمالاً برگرده. فقط میگم یه پول بکی رو ما داریم تا زمانی هم که شاخص بازده اوراق و شاخص دلار تو همین حوالی هم هستن، احتمال رنج و رو به بالا بودن براش وجود داره. و اما VIX رو ببینیم که گفتیم یه جورایی مثل شاخص ترس و طمع برامون عمل میکنه. VIX خیلی خوب به سمت پایین حرکت کرده و الان رو ناحیه حمایتیشه. اوکی، ما الان یک ناحیه حمایتی اینجا داریم، ولی ماجرا اینه که خیلی پرقدرت داره میاد پایین. احتمال داره که یه پول بکی بزنه تا حوالی 19 و بعد دوباره به سمت پایین حرکت کنه. تا زمانی که زیر 20 بازار به نفع سهام عمل میکنه. پس فعلا سناریوی ما سناریوی صعودی میتونه باشه بیشتر و اگر که
DXY زیر 100 بمونه، زیر 99.5 خصوصا بیاد، طلا میتونه بره بالای 4360. اگر US10Y یا همون بازده اوراق بتونه زیر 4.5 باقی بمونه و نقره بالای 70 تثبیت بده، میتونیم که انتظار حرکات سعودی خیلی بیشتری رو داشته باشیم. اگر 4400 رو هم طلا بتونه به سمت بالا بشکنه که دیگه اصلا نور علی نور میشه برامون. 4366 رو دیگه خیلی عالی میشه. اما اگر بیاد زیر 4200، زیر 4165 اگر بیاد، به نظر من ضعف بازار رو نشون میده و باید منتظر باشیم اعداد ارقام پایینتر رو هم ببینیم. همچنان اگر VIX ما برگرده بالای 20، ما انتظار داریم که رالی نزولی شروع بشه، ولی فعلا در وضعیت صعودی هستیم. تحلیل‌های قبلیمون اوکی بود، طلا تونسته بود سود خوبی هم به ما بده و حالا بازارها بعد از خبر توافق آمریکا و ایران یه نفسی رو دارن میکشن. طلا و نقره قوی شدن، نفت پریمیوم جنگو از دست داده، شاخص‌ها هم دارن یک رالی سعودی رو تست میکنن. اما چون طلا، نقره، شاخص‌ها الان توی ناحیه مقاومتی هستند و RSIشون هم داره به منطقه اشباع خرید نزدیک میشه، نفتم روی ناحیه حمایتیه و یه جورایی دیگه تو منطقه اشباع فروششه، ممکنه که امروز روز تاییدیه گرفتن باشه، نه اینکه هیجانی بخوایم وارد معامله بشیم. جاهایی که هستیم جای تصمیم گیری بیشتر تا اینکه تاییدیه گرفتن بیشتر تا اینکه بخوایم پوزیشن بلافاصله باز کنیم. به هر حال اینا تحلیل و دیدگاه من از بازار فارکس امروز. سیگنال خرید و فروش نیست، میتونه خطا هم داشته باشه. هدفمون اینه که سطوحمون رو بشناسیم، وضعیت دلار، بازدهی اوراق، نفت و امثال اینها رو بدونیم در چه وضعیتی هستند و ببینیم که توی هر سطحی با هر سناریویی چه تصمیمی رو باید بگیریم. بنابراین خوشحال میشم که تو هم نظرت رو برای من بنویسی توی کامنت ها و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. لایک و کامنت شما بسیار کمک کننده است که این ویدیو به افراد بیشتری نمایش داده بشه. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.